با نام خدا و عرض سلام احترام به خدمت شما بینندگان عزیز کانال هراتبورگ برنامه شام غریبان. دوستان نازنین، یک برادر به نام صفی‌الله جان از کشور اتریش خدا واسه به مبلغ 5000 پول افغانی رای کردم برای مادر که اینا می تصویر ویدیو دیدم که اینا گفته بودن که ما دندون خور به می همبرگ دست کندم. بسیار گفتم ما جیگرخون شدیم. خداوندی برادر خیر بده، خداوند 1000 سالی صفی‌الله جان عمر بده، همینطور با عزت که غم همی مسکینا و غریبار میخورم. اینا بینندگان نازنین، بازم از شما تشکری میکنیم. هر برادر هر همشیری که به این مسکینا کمک میکنم ان شاء الله به جلو همی دوربین به خدمت از اینا ما میسپاریم. خب مادر جان، آن خدا واسه 1 2 3 4 5 همین 5000 افغانی مادر جان به خاطر عید هم است. ما حقیقت رسیم ماستیم مواد غذایی بگیریم. باز فکر کردیم به پیش خود گفتیم که همینا را اگر ما ببریم پول نقد به شما بدیم بیتر، به خاطر از اینکه لباس ایدی کوشی حساب دیگه بالاخره به خود مسکینا میگیرم. مادر جان شما رو فعلا مشاهده میکنم. اینا با خدا پیشتر هم ما گفتم انا خونی از اینایه، همین خونی از اینا. مادر جان همین برادر ما صفی‌الله جان خدا خیر بده، اینا گفتم اگر مادر شما صحبت کنیم اگر به خود جامعه خونه میگیرم که ما کرا پول برق اینا برای اینا روان میکنیم برج با برج. بله باشه، سعی کنم این جگا سراک و بازم سعی کنم پیدا بکنم. بسیار خوب. انا بابا فیری زحمت میگم بابا شما خبری بده. بسیار خوبه، بسیار خوب. خیر بینی براج، هر زحمتی که کشیدی خیر بینی. خونی شما ماد ببیت مای مبارک رمضانی دست من بگرفتین، دست ما که از زمین و آسمون کنده بود. بازم که شما دست من بگرفتین، خدا به شما مزاخرت بده. باور به خدا کنیم همین مرغ که شما بیاوردیم از سر روزه ایت یک پر گوشت به تدیک من افتاد. راست میگی. همین مرغ بیاوردیم به گلیم تنه را گفتم همین بیچاره مریضه. دیشه به نام خدا قرآن ختم کردم، از همین روغنا حلوا کردم، به مسجد ری کردم، بسته می سرار ما بخش کردم. خداوند شما رو خیر بده. خداوند همین مرغ به خدا می 2 تا بالی نمیشه اول شوربا کردم، همین به چابو خودن با قرآن ختم کردم، دیشه و حلوا کردم، به خنا بخش کردم تا به صبح دعا کردم که خدایا این مسلمان مریضی نجات ده. آه خدا هر که دست خور به میتونه که فرزند ندارم که دست خور به دست میگیره، خدا اون از هر بلا نجات. ببین تمام همین قریب ریزیان همین دو خونه به دردم میخوردم. یکی اونمی دخترک شیشته شب یک پشخواه که میامون افطار خوربا میکرد. همین مسلمانو به دردم بخورده دیگه یک همین جگا به دردم ایتا یعنی نخورده به تمی خاک خوب بی مرد بی بچه همیتا می بی سرپرست می تیر میکن. انا از صبح خدا دهانه به روز ناجون و پرته اون میخونه. همین جگه گونه بالشته ما بودشتی بیام که نه ماما بیام چکار کنم براج همین جگه پرته اون. بینندای عزیز شما نگاه کنه که این مادر چی میگم ما درست خاطر که یک برادر کمک، یک همشیری کمک کرده بودم، یک برادر هم کمک کردم به اینا مواد غذایی که ما آوردیم. اینا میگم از امو آردایی که شما آوردیم، از امو روغنایی که بیا آوردیم، اینا میگم ما حلوا تیار کردیم به مسجد بردیم. پس امو حلوا که بخورده هر شخصی که حلوا بخورده به حق شما دعا کردم، به خاطر از اینکه همونا شما دادیم به این مسلمان. از شما خواهشمند ویس برار خورد شما اشک از این مادر برخت به خدا ما هیچی طاقت من نماد. خدای پاک شما را عزت بده. هر کمک داشته باشیم از 1 قرن تا به 100 قرن به این مادر بدیم. هر که دست خود به دست بگیره دست بلقی خونه خدا میخوره به در جنت میخوره. امرو به زیر نیم مایم که تاجر باشی برو ما 100 نفر روی خنی داشته بشی بخشش باشه برادر عزیز که تو روی خنی داشته بشی بگم پیگم 10 تا بری خبر کنیم رو بیاری خونه بشینی بالا کلونه بشینی که مولانیم شای میمونی گرفته به عین خدم قرآن. کسی یعنی او کسی که شهر بیشون میگذاره سر بیشون بشاره می تا طفل میای میگه ما در نون نباشه که بدی بریم که او به شب دیگه سربال باشه چیچه پیچی بشینه بخوره. اره او برای خدا آسان چیزه حج اکبره میگه حج کو که حج اکبر از 100 دل بجا کردن 1 دل بجا آوردن بیتره.
خب بینندای عزیز، بیشتر شما جیگرخون نمی کنیم، تشکری میکنیم از شما که این لحظه ما تحمل کردیم. باز هم از برادر ما تشکری میکنیم. خیر ببینیم، داغ اولاد و کاخ و داغ پدر و مادر نبینیم. خداوند شما رو خیر بده. تا به فردا شب شما رو به الله پاک نازنین میسپاریم. خدا حافظ و نگهدار شما. از شما هم تشکر. خیر بینم خانم، با تشکر.